دوستا و قومای گل سلام. یک از دوستا کست از من یک سوال پرسان کرده درباره چیت جی پی تی کست همین نوع ای آی که مادت لیکن مرد رو موقع ملاو نمشد که ما کست بایم درباره ازی کست کم گپ دیم. ما کست از خود خاص سوچ خاص فکر دارم درباره ازی که ما به نظر از من اینترستینگ بود که ما قد دوستا کست شیر کنم. دیگه امروز کست روزی چوتی بود. البته ما کست بازم تر مار موقع ملاو نشد روز تیم خوب هفته و روز بود. لیکن بازم کسته اینا امروز نال تیم نال 6 بجش دیگه نال من کنیم گنته کسته تیم افطار میشه. لیکن امزو خاطر ما گفتم ما کسته میشنم چرکی متا فوکس والا تافیک است دیگه امزو خاطر ما کسته 6 قدش مو کسته گفتگو دیگه کسته بس چند تا که بارش هم شد روز تیم هفته بود لیکن چند تا که بارش نم زیاده بس ما هم خاطر زیاد از چیزا کسته دور نرفتم گفتم واک کنم دور برم بارش کنه بس ما کسته منش پساشم خوب یک بار کسته کتنی دایرکت مور کسته د بکگراند کسته دیگه نالی چت جی پی تی که ماده یا مطلب مثل زیور یک بلوک ای آی دیگه هم کسته مایا ایرت میتنی از یک بلوک نظر کسته توخ کنی خب ما کی او ایریا که ما اینترستید از مور کسته ما از بعد ما که مطلب ما چندنا سوال دارم که بنیادی سوال است که او کسته در نظر از ما که برای تمام از مکسته اهم است چای که مطلب مومنی کت کامپیوتر اینترستید باشی یا نه باشی چت که زندگی تمام را کسته و اثر انداز میشه و بلش کسته ما برای زو بعد ما لیکن پیش از ما میخوایم یک دیفاین کنم که مطلب چرا ما درو مگم که مطلب چت جی پی تی کسته یک اسپسیفیک تایپ ای آی است و مو کسته درو طرفی یک جنرال ای آی موری دیگه ای آی مطلب اینجی مو آرتفیشل اینتلیجنس را کسته مو گپ شمیزنی دیگه ما کسته میخوام یک ریزه بکگراند بدم که مطلب ما چرا مگم مطلب تو میتونی از مختلف نظرات کسته تو کن یک نظری است که مطلب نظری اینوسترز است نه مطلب شما در چه مونده که اکثر مردم البته دمزی پارتش کسته اینترستید است خاص طور پر اونایی که منی استاکس است منی اینوستمنت تایپ چیز است چرا که مطلب خودم چون خبرم که یک تیم مطلب امی .com که مادام اینترنت که شروع شد و ویب 2 مو کسته گپ شرمزنی مطلب یک است ویب 1 که مطلب کامپیوتر دیگه کانکت میشه یک ویب 2 که مطلب هر کس از خود چیزا داره یک ویب 2 است که مثلا ما متوازی پیشم دیفاین کردم مطلب فیسبوک وری چیزا ما امیزان وری ما ای بی وری چیزا ما یوتیوب وری کسته چیزا کسته کمپانی ما که اونا کسته مثلا یک وبسایت است مردم کسته اونجا دیتا کسته شیر منه مطلب یک کمپانی دیگه مطلب اینترنت یه تنو عادت کی تمام کامپیوترها کسته مطلب آزاد باشه سیل فون یا کامپیوتر اینا دیگه نتورک شنه هر ایندیویدوال مطلب آزادی داره که مطلب کسته منی اینترنت کسته کنتریبیوت کنه لیکن بعضی کمپانی مات که مطلب پورا اکسپریانس زیر کسته چینج کرد نه مثلا فیسبوک شما تمام شما خبر زره دی گفتو زمانی است دیگه تو مطلب پورا اکسپریانس چه زره د زیسینس کسته کت که مطلب بریز تو ویدیو اپلود کدو ټیکست لکای کدو تو دغه مزید نه که میموری زی کجا مورا مطلب چطور مینتین میشه پیجاش لی آوت چطور جور میشه چیزی چطور میشه تمام کارایش تو کمپانی بریز تو کسته سرویس میده د بدلی چیز د بدلی دیتا که تو کسته اون شیر نه تو دیتا کسته فری کسته اون شیر نه خب مطلب ویب 2 بس هم خاطر مردم کسته طرف ویب 3 امات که شما خبرن که د بنیاد از کریپتو کرنسی شد که اونا مگه مو کسته باید ایر کسته دیستریبیوت کنه جایزی که مطلب کٹ دیتا سنترز باشه مثلا کسته فیسبوک از خود خو یک کٹ دیتا سنترز دیگ جای نداره چند ملکات داره چند کانتیننت کسته بلکه داره ابو تر کسته امیزان است دیگه نه تو خنا مثلا کسته کٹ دیتا سنترز داره دیگه مطلب تو کرچ قز ویدیو منی ارچ قز ټیکست منی ارچ قز آډیو کو تو بلش اپلود منی اپلود نه دیگه پوره مردم که مطلب ارچ قز یوزرز که مونه دیگه اونا چیکار نه کی مطلب میتونه کنه مثلا دیگه آدم که پرسنل خودونه میتونه نه مثلا نه کیمره از ماست دیگه منی از مموری کارت دیگه مطلب که خود خبر که چند جی بی مطلب ما گنجایش ازی است از بعد مطلب چند ویدیو که ما ریکارد کنی پر میشه لیکن وقتی که ما منی ویب من مرچ قص که ویدیو ریکارد من دختم کسته برایش چیز نمیشه دیگه همزو خاطر نه چیکار نه که ویب 3 ما ویب 3 کسته ما کانسپت چی است که مطلب تو یک چین جور منی چین مطلب است که کامپیوتر تو کانکت دلجی منی چیزار که تو جلدی قدیده یک دلجی منی متوجه قص که سیل فون است درش قص که کامپیوتر است
و می دیتا کس در جایی که بور دمنی دیتا سنترز که یک کمپانی او را هولد نه مطلب چیزانه در جایی که دیتا دمنی نه ذخیرش نه کس دیستریبیوت میشه منی کامپیوتر ها و منی چیزا کس مطلب اینی کانسپت خو مطلب چرا گبی ویب 1 زدم گبی ویب 2 زدم گبی ویب 3 زدم چی تعلق شد در قچه جی پی تی کس تعلق شد ترست که وقتی که مطلب یک کټه کمپانی ما مثلا رنگه گوگل وری رنگه میزان وری بزونا کټه کټه دیتا سنترز داره دیگال منیزی شمو که نال مثلا هر چی قس که مو تو که گب میزنی گب است تو کس اونجا مورا استور میشه دینوانی دیتا کس مثلا ما ویدیو ریکارد نم ما ویدیو اپلود نم ای ریکارد هر چیز که مالک آینم فوتوی خور کس ما چیزان میال دیگه شمو خبرن که سیل فون های ما گوش نه دیگه هر چیز وش نه که مطلب تو گو گب که میزنی رنگه الکسا ور تو قد الکسا که گب میزنی وایس است تو ریکارد میشه اونجا کس دیتا است کس دی ریکارد میشه بس دیگه کس من اسپیتال تو موری ناجوری میشه هر چیز که مثلا بلاد خو تست منی مطلب ایمیجینگ منی تایپ که وی د صورت ایکس ری باشه یا فر مثال کس د صورت گو ویو تایپ ایکس ری کس ویو تایپ والا چیز باشه که مطلب ویو لنگتی چیز هارت بیت دل تو وغیرہ کس تو کنی یا مطلب برین تو که ایمیجینگ شروع که مونه مطلب هر رنگ ایمیجینگ که تو مطلب منی دیگه دیتا از نه کس اونا ذخیره میشه کس مطلب هیلث تو وایس تو فیس تو که مطلب تو گرونی خانه تو چیز میخری چیز نمیخری تمام هر رنگ چیز میخانی چیز نمیخانی چیز سرچ منی چیز نمونی تمامش کس مطلب نه کس ذخیره میشه د پیشی کی موره مثلا د پیش از نه موره که اونا کس کټه کټه دیتا سنترز ده دیالی آرتفیشیل اینتلیجنس است که مثلا می دیتا که ذخیره شده کټه سورس دیتا که انج کس که ذخیره شده که مو اپلود کړي د صورت ویډیو او आवाज او ټیکست او د صورت اسنا که ذخیره شده بس اینا مثلا نگو پروگرام کس لکای نه کی پروگرام کس چیکار نه کی مطلب سورت آوت نه مطلب ور کس اسمارت میشه مثلا نال گوگل که بود گوگل مطلب کم اسمارت است لیکن استیل دم مطلب د زی سنس است که تو صرف مو چیز رو برای تو سرچ کده میده مو چیز رو که تو کس میخوای نه بس پیش است گلوک آپشنز کس میده دیگه چی کار نه مقصد ازی مطلب الگوریتم از کس تر جوړ شده که کس صرف دیتا را ارگنایز نه سورت نه ام ریلیونت دیتا را کس پیش است کس شیر نه لیکن تو چوایس داره که تو بوریزینج دوندونج بوری چت جی پی تی کس قد گوگل سرچ کس دیفرنس اینی است که کس جنریت من دیتا نال مثلا تو را یک تکست میدی ها نال فرم سال تو میگه درباره اینزی کس مضمون لکای او کس چی کار نه کی همو مضمون است تو کس جنریت نه مثل که یک تو یک استودنت رو میگه مثل یک آدم بری کسته اینی امپورتنت ایزی پارت است که مطلب د جایزی که ازی پیشم رنگی گوگل ورور کسته دیتا را سرچ کنه ارگنایز کنه سورت کنه برای تو کسته ریلیونت دیتا را برای تو پیش کنه وقتی که تو از پرسان کردی یک کسته چیکار نه وقتی که تو گوگل پرسان نیو کسته تو غنزمنی سرچ نکی مطلب قصد کی میلیونا آدم که اونجا که لکایی کده اکسپرت آدم ها کسته بنیاد از او کسته او چیکار نکی تو پورا برای تو یک مضمون کسته لکایینه پورا برای پیپر کسته لکایینه یا فر مثال کسته مثلا این جام کسته تو باید سمارت باشی چیز که مثلا ما چت جی پی تی جوړ کردم مثلا مردم دیگه خود خبره که مردم هم والا اینترستد است یارم گی تو کنی صلاحیت دی او هوی شاعری میتنم مردم ازو کسته متاثر میشه که ارتور مگر بریز مدباره اینزی موضوع شاعری لکای تو شاعری کسته لکایینه یا فر مثال تو میگه مره استوری بگی یا مثلا مره جوک بگی یا فر مثال میگه بریکو ټاپک چیز لکای کو بعض مردم هم یاری کسته تو برای اینوستمنت کسته استعمال کنی لیکن اگر تو میخوای اینوستمنت کنی تو باید یک سمارت اینوسترز باشی تو بیسیک کانسپت داشته باشی توالی هم دم باید مطلب چه جی پی تی کسته مطلب امپورتنس چیزی است که او جنریت مونه قد گوگل اینی فرق شسته دیگه تو خنال مثلا ما ایری اسپیسیفیک پارتس زیرا از خاطر ازی گفتم که مطلب دیپند مطلب تو چیز اینترست داری دیگه ما هم در گفتم که اکثر مردم ها اینترست از خاطر ازی میگیرن که مردم ها کسته من اینوستمنت پارت میگیرن مگه متر که مثلا ویب 2 که آمد تازه کمپانیا که آمد ریزه کمپانیا مثلا گوگل که آمد ما یگو واقع کسته دیات مطلب ما دیتیلش خود دیات منیم مثلا یگو دنه پاکستانی کسته قصرم کرد که مثلا نو کسته د پالویز نه کسته گوگل لوگو کس کی منیش کارم کده شروع گوگل ماده د وزور گفته دیار بیا منی گوگل کسته اینوست کنو چرکه وټم پاپولر نه بده دی بازو مطلب کسته گلوک مردم گفت یار مو اینترست نه منی نه کسته فضول چیز است مطلب این طرح گو سالید چیزای ندارن اینا کسته تمام چیز بله اینترنت است دیگه او در کمپانی که گو سالید
ولید پروداکت نداره مثلا که است خالی ویدیو خالی آدیو اینا که مطلب پیسه داره کم ویلیو داره دیگه خاطر مردم ها اوتی ما ججکم کد که مطلب منیز نکست اینوست کنه دیگه او بخالف که کو $1000 کست منیش اینوست کدت که مطلب حالی $1000 مثلا اگر یک استاک شما طور مثال میدم تر اگر فرض مثال استاک شد کسته $1 میخریدی خود $1 هم شاید نبوده بود ما کسته دیگه حال مثلا $100 او هم چند بار و اسپلیت ریورس اسپلیت مثلا کسته کم پیسه کم کلو کم شه مثلا چند $100 که میرسه و ریورس اسپلیت مثلا اگر فرض مثال یک استاک تو ده $300 برسه تور که ریورس چیزا کنیم مثلا تو یک استاک منی 3 استاک تو تقسیم اون ریورس اسپلیت میگه باز او ویلیوش چیکار میشه که ویلیوش $500 میشه $100 یه استاک میشه لیکن او چیکار میشه که بس دوباره هم صد گرو نه چند صد که میرسه و راپاس اسپلیت نه دیگه وی گوگل که است چند بار انت ریورس اسپلیت شده میزان که است چند بار ریورس اسپلیت شده دیگه او خامخا پیسې زو که است منی میلیونز میشه مثلا اگر تو اگر $1000 هم میخریدی اگر $1 هم استاک میخریدی یا خو مطلب اگر او 100 هم شده باشه از 100 تو که است خو $1,00,000 میشه دیگه مثلا اگر تو $1000 که تو منی میلیونز مرافتی چرکی چند بار ریورس چیزام شده نه چند بار ریورس اسپلیت هم شده خو اکثر مردم ها کست این تر اینترستیده نه مثلا میگه اینی ای آی کمپنی ها که ما فی الحال اینا کست پرایسایز نه کست فول لو نه مثلا کست چند ای آی است که ما خبرم که ویلیوز نه کست منی چند $. است چند دانش است که مثلا منی $50-60 است و ما خبرم چند است که منی چند $20 است دیگه شما مثلا توق میتن مثلا گلوک ای آی کمپنی است دیگه مردم ها چیکار کنن یار فرض مثلا اگر یک کمپنی که اینا مثلا ویلیوش $2-3 است یا مثلا $4 است تو خبر نہیں کہ 20 سال بعد کست ویلیوز چند میشه مثلا اگر او کست واقعی مو مطلب میتر کی ویب 2 امات کی گوگل وری کمپنی امات امازون وری امات ای بی وری امات که ما ویلیوز نه کست $2 بود یا $10 بود اگر هر کس رو خریدت که ال ویلیوز نه $500 است خو هر پر استاک است خامخا تو فایده مونی دیگه مثلا امزو خاطر باز مردم کست انزی الا اینترستیده که هر مطلب مگه ای چت جی پی تی یا ای آی کست اینترنت رو چطور چینج کنه کدام ایریه رکست میتونه کست چینج کنه اگر واقعی اپلیکیبل شنه واقعی چینج شنه خو بس ویلیوز نه کست فرم مثلا استاک که تو یالی $23 مثلا یک دنه ای آی پاپولار ما خبرم که ویلیوش است اگر تو مثلا یالور تو میخری صبح کست مورد $500 میرسه خب تو خامخا کتا پروفیت نه دیگه مطلب حوصله زو مطلب ارزش زیر داره که مثلا تو استاکاش میخری کست تور کست صبر نه مثلا کست 10 سال صبر نه 5 سال صبر نه 10 سال صبر نه خبر نه که مطلب چه قصتیز گرون دیگه او دیپند ولی چه قصتیز کست گرون دیگه ما پیش از اینکه پیش برو ما مطلب میگه گپ میزنم چرا که ما نمیخوایم مطلب مردم کبار که ما میزنم رو غلط تشریح کنه دیگه یک است یک اینوستمنت چیز نیه ادوایس نیست ما تا ما شمور درو انکریج نمون شما برند منی ای آی استاک است چیزا که ما صرف شمور درو اینیرم گم ایژوکیشنال ولا است صرف مقصد از این قبل از ما است که مطلب یک لوگ مردم اینترست دینزی لیول است که مطلب پورا کمپنی ها پیدا کنه ای آی استاک که مطلب تبالی چیزایی لیکن مو پتانسیل داره که صبح گوگل صبح جوړ یا امیزان صبح جوړ یا فیسبوک صبح جوړ دیگه اونار پیدا کنه اونار منیش اینوست کنه کم خریده بور جمع کده بور خریده بور جمع کده بور سودا نکنه مثلا نالگه 10% یا 20% رو فایده میده سودا نکنه مثلا نور نگاه کنه تاکه متو چند صد برابر رو بیده متو مردم دنزی سنس کسته بوره چیزا کسته دنزی سنس کسته مردم یک گلوک مردم کسته دنزو اینترست داره خب دیگه اینال مثلا شما هم تر خبر که وقت که ویب 2 آمد دیگه ویب 2 کسته چیزا رو تبدیل کرد مطلب تعلیم را ایژوکیشن تبدیل کرد تمامی شما کسته خبر هستین که امروز کسته هاروارد وری یونیورسیتی اکستنفورد وری یونیورسیتی کمبریج وری یونیورسیتی کسته دیگه هر چی قصد که آی وی لیگ یونیورسیتی کट्टा است تمام کسته آنلاین کورس آفر مایکرو ماسترز کسته برید آفر منی مختلف فیلدا منی انجینیرینگ کسته از انجینیرینگ گرفته تا هیل ساینسز تو گرفته تا فایننس و بیزنس و ادورتایزمنت و تا فیلم میکینگ را گرفته منی هر فیلد که مطلب تو منیش اینترستید باشی منیز نکست اونا درو چیزانه دیگه تو خو مطلب یک ما دریم مرد ما بود که ده هاروارد بوره این هاروارد اکسسیبل هر کس که کامپیوتر داره کس اینترنت داره هاروارد استنفورد کمبریج کس رفته میتونه کس خانده میتونه آدم منیش کس فیلد فایننس دیگه تو ما پر مرد ما کس خبره که فایننس کس چطور شده دیگه مطلب تو تمام چیز زیر فون خو پینی عام مرد ما کس تمام دیگه گلو مرد ما کس کاروبار نه تروی فون کس تروی چیزی کس تمام کس
فیلدی یا مثلا که ما در اوگه بی کاربار زدم تجارت در چطور چینج کردم مثلا شما علی بابا را خبر هستین مثلا که است ای بی را خبر هستین امیزان خبر ما کٹ کٹش میگم یک بلوگم تر که است ای کامرس والا که است چیزا که است شروع شده دمانی پوره ملکا که است فود دیلیوری خور که است تو کو ترانسپورت تو کو مثلا که است خانه تو خانه کرایه بدانی هتلینگ را که چطور چینج کرده مردم یک کمره اضافه داره که است ور د هتل که است چینج نه آنلاین که است تو د مردم آنلاین که است ما چیزا نه مثلا ایر بی ان بی که است ور مگه آنلاین که است تو یک کمره داری مثلا تو دکوریت نی مثلا تو میگی یار ما پارکینگ لارد دارم کیچن دارم که است چیزا این قصه صفایی چارج این قصه چیزی چارج است فوتوش که است میدی آنلاین مردمان که رنت کت اون ما میشنه بغیر از اینکه مثلا دول تو باش آنلاین ما تو خالی مطلب لاک کی میزنی مردمان خالی پاسورد داره ما توی ضرورت نداره که تو باش اون خودش ما پاسورد هم میزنه درون خانه مورا میشنه تایمش که پرشت اون برو بدرم شه تو ضرورت نیکش روی درویش نی اون خود چی ما تو پی تو آنلاین پی میشه اتوماتیک که است پی میشه اتوماتیک دمنی کی کارت که است مورا امو تر که است گاڑی روانه شما تو هم شما اوبر کانسپت که است خبر هستین امو تر که است فود دیلیوری رخوال پوری کامن شده دیگه خبر تو خنا مثلا تمام چیکار کرده که اینترنت اینا که است چیزار که است چینج کرده اتصالات دیگه یک زمان فون کو دو چقدر اکسپنسیو بود یا اینترنشنال یا تو گنٹه پورا روز مردم که است میشنه آنلاین یک نفری نه چند نفری میشنه بندرای خور که است مونه بله میسنجر فری که است بله واتس اپ که است بله چیزا که است رادیو چطور چی است چینج کرده تیوی چطور چینج کرده فیلم چطور چینج کرده این ما که است اینجی یوتیوب که است ریکارد یک ما مطلب ما کانسپت تصور شدم که گروز مو که است بله تیوی که است بای مطلب میخو تو مطلب تیوی که است چطور چینج کرده که مثلا یک زمان خالی الیتس میتونن استفاده امروز رنگیز ما آم آدم که است یک دانه کامرا روی دور که است میل یک روزی که مطلب فارغ یک چند گنته تو شام نالستان تو شش نیم میشم ما آدم چکر خو لیکن ما مایم قدش ممکن است بندارم یک ایدی خور که است ما قدش ممکن است پیش نیر ما ریکاردم دبلی یوتیوب بلی فیسبوک میدم مطلب تو مطلب اینترنت اینی چیز که است چینج کرده دیگه که جرنالیسم که است چینج کرده متر انترتینمنت چینج کرده انت تجارت چینج کرده خو ادورتایزمنت که است چینج کرده حتی که دفاع را که است چینج کرده شما جنگ اوکراین وش کردین جنگ سوریه را که است دمنیش که است وش کردین جنگ افغانستان منش که طالبان ما دوش کردن مطلب چطور سایکولوژیکال اپریشنز را که مونه یا خو مطلب تو ریال منی میدان جنگ نی یک مطلب نفسیاتی جنگ که تو دمنی میدان منی کی فوجیار دیسکریج نی یا مردمای که سپورت نه بی سپورت بیس زور که است تو چیز نی امو تر که است دیپلماسی آنلاین شده تو مطلب توییتر مردم که است چطور استعمال منه چیزر چطور استعمالش مو عمران خان وش کردن مثلا که از پیسه حکومتی چیزا که است چند هزار دنه آدم آره که است و هایر کرده که 25000 روپیه که است اونار ماهانه از پیسه حکومتی خیبر پختونخوا که است میداد صوبای حکومت فند اونار میداد دینوان ترینی که است انترنی که است تو اونار که است برای که مطلب اونها چیکار کنه بله سوشال میدیا که است برایش که است کمپین کنه تو نه صرف سیاست را دفاع را دیپلماسی را مطلب طرز حکومت را تمام چیز را که تقریبا که منیش که چینج کرده خو اینال ای آی که مطلب گفتم که مطلب اینال اینترنت که کانسپت از که جنریشن نداره نه مثلا تو باید گو آدم باشه که مطلب یک کانسپت را جنریت کنه مثلا ما رو کیمرا شتم ما یک ایده دارم کانسپت دارم ما باید کیمرا آن کنم اینجا باید کیمرا آن کنم یک ایده دارم که و ایده قشمو شیر تو ایده خزمه نه مطلب که است جنریت نمو شیر که ای آی خوبیش اینی است که مثلا تو را چند منیت یا مثلا چند ما تشیندم تا هاف منیت مطلب تو چند منیت که مثلا ای آی رنال مثلا ما قچی کی گپ دیم مثلا ما اینی ویدیو ریکارد مثلا یک منیت دو منیت که ما گپ دیم باقی چیکار شو که आवाज از مر میگره بیسد اون आवाज از مر ریل आवाज از مر که تو چیکار نه جنریت نه خوچی هم تر ویدیو آرکس جوړ نه تا आवाज از مر مثلا ما یک چند منیت که ما ویدیو ریکارد بنیاد امزو که است مر دوباره ریکانسترکت نه بس چیکار نه که د بنیاد امزی که است خود ازی هم ویدیو از ما هم آواز از ما که تو فرق نمیتونه که می آدم ریاله هم آدم رکست درو ای آی کست درو جوړه وزو کست میتونه د بنیاد وزو کست یوټیوب ایز مرکست درو جوړه یعنی چیکار نه چر کی کانسپت جنریشن در این مطلب چت جی پی تی خو نمونه لیکن دیگه ای آی رکست ما تو مور درو میگم که مطلب درو کدام طرف کست درو مور که مثلا نه صرف آواز از مر میتونه کنه نه صرف کست بلکه ویدیو از مرم کست و میتونه کست جوړ کنه دیگه اینی کست دنیای انټرټینمنت کست ټوټلی چینج منه دنیا انټرټینمنت از خاطر ازی که تو دیگه زره دی ازی که مطلب
یگو کس بای روی درست ویدیو بله وی یوتیوب کنه تو زرد نره ای آی ما فل خوشنمای جور میتونه موی شیره شکل شیره بیکگراند شیره تمام چه شرکت برای تو جور نه آواز خوشنمای دیگه آیدیا هم که است از منی خود خبری که یک واست اینترنت که مردم آیدیا شیر کرده است مقول از پول که بهترین آیدیا را که است گرفته قدش مو شیر میتونم شما انترتین میتونم شما انفارم میتونم شما تیچ میتونم شما پڑھاو میتونم هم شما اینفلوئنس میتونم ما شما گفتم که اینترنت مطلب پالیتیکس چنج کرده دیپلماسی چنج کرده دیگه یک مطلب آدمایی که در اوی کار هرمونه شما تصور کن که اگر ای آی بای ای آی خمندید نمیشه دیگه و او بهترین نه مطلب منی مثلا ما اگر باشم ما شاید خوب پرفارم نتونم دیگه ما شاید بریزی که آیدیا خودش مو شیر کنم و چیزا کنم شاید آواز از ما شاید برای بعض مردم اترکتیو نباشه طرز گفتگوی ما برای اترکتیو نباشه ای که مطلب ما آیدیا خود را ارگانایز نم یا پرزنت نم شاید بله یک مردم چیزا نباشه دیگه ای آی خود خبر که بیستی از این کسته یک جایی که کده بریستو کسته پیش کده کسته میتونه دیگه همزه خاطر کسته شما اندازه دین که مطلب جرنالیزم رو کسته چطور خاص چنج کنه مثلا دیپلماسی رو خاص چطور چنج کنه انترتینمنت شما چنج کنه مثلا ما برای روز شندم شاید مطلب دمانی چیزی اسمو که دارم مطلب ما این گلای درخت کی است گل چیزی که ما وشروی مو طرف موره گلای زی کسته که کسته درو تامو پر بلیزی تیبل کسته نه درو ما قدزو کسته باشین خب دیگه دوباره کسته طرفی گپ خمورم ما تکم شما بکراند هم کستنی شو تاک شما و طرف هم بینگرین که بور نشن خالی کستن مار درو کستن بینگرین دیگه ما کست واپس طرف گپ خمایم شو یک دفعه ما چیزا کنم امیر گرد چکر بیدم خب اینه دیگه نال ما کست واپس مایم طرفی تاپیق کسته دیگه شما اندازه دین که مطلب فیوچر انترتینمنت کسته چطور میشه مثلا برای یک زمان گفتم که مونوپولی بود نه صرف الیتس میتونست پیش تی وی بای الیتس میتونست کسته منی مووی بای دیگه حال عام آدم میتونن رنگیز ما وری عام آدم کسته میتونه کسته بای دیگه شما تصور کنید که ای آی ما مورم ریپلیس نه زرد از موم کسته دیگه نمیشه صحیح است دیگه مطلب لیکن شما اندازه دین که این میتونه ایژوکیشن رو چطور چنج کنه تجارت رو کسته چطور چنج کنه مثلا سیلزمن با ای آی والا سیلزمن ما دست سیلز کنه و مور کنوینسینگ قد دین از ما است جرنالیزم که با اخبار پیش کنه مثلا تجزیه پیش کنه از موقع بهتر چیز میتونه کنه میدان دیپلماسی را میدان ادورتایزمنت را کسته دیگه تمام از میدان را که .com که ماده یعنی اینترنت والا کسته ماده ای آی که با اینا تمام از بیزنس ار کسته ټوټلی چینج تمام از فیلد ار کسته چینج علاوه از او چیز را که زیاد مطلب مردم فی الحال بلیزو کسته فوکس داره او ترانسپورت است شما خبر که های ماده گاڑی است که خود به خود کسته درایو نه دیگه یعنی اتوماتیک کارز کسته مطلب ای آی دیگه بیسیکلی کسته دیگه تو خنی مطلب درو ترانسپورت چینج نه وی ریال است اکانومی ټوټلی درو کسته چینج نه اکانومی و منیزی کسته شما خبرن که چاینا او امریکا درو فول سخت کمپټیشن کسته منی اس خود مونږ نه صرف امریکا و چاینا نه بلکې چیزا والا ترانسپورت گاڑیاں هم کسته نال مستند کسته اینچ که تسلا ماده د مقابل تسلا نال مستند کسته تویوتا اما ماده منیزی فورد اما ماده منیزی کسته یک بلکو نو کمپنی هم کسته درو تلاش نمونیزی کسته و اونایی که منی اینوستمنت اینترستد است یعنی فیلد هم کسته یک بلکو مردم است که بلی الکتریک ویکل کسته یک بلکو کمپنی است نو الکتریک والا کمپنی است که در اون مادن استرگل نتیجه منیش دیگه اگر ریسک بسیار ریسکی است لیکن یک بلوک مردم هم کسته منیزیم کسته اینوست نه علاوه از کسته مدیسن مثلا تویالی کویتا روش کردی مردم کسته میگشتم یار مو کسته پشتی کودن خوب دکتر بگشتی یا منی امریکا کسته ریز دیهاتا کی آبادیش کم است بازم خود چرکی دکتر اکسپنسیو دیگه بازم زو خاطر کسته هر دکترایی که خوب دکترای اونا خو میخواید منی در جای بوره که اونا خوب پین دیگه ده منی کتا اسپیتالا کسته کار بازم زو خاطر ریزه کلینیکا ریزه اسپیتالا ریزه چیزا کسته اونا کسته استرگل نه یا مثلا رنگ کویتا وری دکتر کلوه لیکن صحیح تعلیم ندارن صحیح چیزا ندارن دیگه هم زو خاطر روش نیم مردم دارم یار خوب دکتر میده د کجای مرن شد خوب دکتر گورده د کجای مرن خوب دکتر سکین مرتو ریکمند کو خوب دکتر استغو مر ریکمند کو دکتر کلوه لیکن مسئله ترسته که اونا کسته صحیح نه خواندن دیگه خالی دکتر کو کافی نیه نه دیگه تو اندازه ده که مثلا ای آی کسته مثلا چطور میتونه فیلد چنج کنه ما شما مثال بدم فر مثال
تو کستموری لنگ سور کستم مثلا تو ایمیجینگ یا مثلا ایکس ری نی حال تو د پیش دکتر نه خود بلی اسکیل دکتر که مثلا اگر دکتر خوب پروفشنال دکتر خوب اسکیل دکتر باشه خوب کلو چیزا هوش کده باشه دیگه بهتره بیماری است تو دیاگنوز کنه لیکن دکتر خود لیمیتد نه مثلا دکتر مثلا چند هزار تا ایمیج کسته شاید توخ کده باشه شما اندازه دن که تو ایمیج تو ای آی رو میده که اینترپریت کنه برای تو دجایز که دکتر رو دیاگنوز کنه اینترپریت کنه برای تو ای آی کنه بس ای آی چندن ایمیج وش کده ای آی خود حسابی میلیونز شاید بیلیونز دن ایمیجز که است توخ کده باشه و دیاگنوستیک از توخ کده باشه او از فول تاپ دکتر کده بهتر که است ایمیجینگ است که است میتونه توخ کنه و تو رو دیاگنوستیس بده دیگه توخ نه مثلا تر تو بلد تست تو یا مثلا یورین تست تو مثلا هر چقدر تست ها که تو مونی دیاگنوستیس کار دکتر خود دیاگنوستیس دیگه دیاگنوستیس نی بعضی بعد که است تو بیس دیاگنوستیس تو رو یک کیر پلان که است جور یعنی کاری دکتر باقی کیر پلان که اکزیکیوت کنه خو نرسا مون دیگه همزو خاطر که است ای آی چانس از اینکه مثلا دکتر را ریپلیس کنه بسیار زیاد است دیگه مثلا فیلد مدیسن توتالی که است برای تو چنج کنه فیلد لارا که است متر که است چنج کنه ما گبی چیزر دفاع را زدم گبی چیزر زدم از او کدام امپورتنت چیز که مطلب چیت جی پی تی در مونه پرکتیکلی که است مونه او که است مثلا دوران دات کام که عادت مثلا می شما خبر که پروگرامرها که است تمام مردم بود یار است تمام بیست اینکم که است پروگرامرز دارن مثلا دکترها که است در پایش نمیرسه چرا گلوک پروگرام ناخ میلیونر شد بنیادای کمپانی رشتن میلیونر و بیلیونر که است حتی چیزی داشته اگر تو مثلا که است چیزر که است تو کنی مایکروسافت که بنیانگذار جور کرده خب مطلب یک تنه دیولپر بود یک پروگرامر بود که مثلا دیگه امروز که است بیلیونر که است منش که است جور شده میتر که است ایلان ماسک دیگه که مثلا خود یک پروگرامر بود که مثلا امروز یک سلبریتی که است جور شده بیلیونر که است جور شده دیگه یال چیکار نکی دیگه همزو خاطر یک بلوک مردم که دیار مو که است فیوچر که است پروگرامینگ که تو مطلب پروگرامینگ بخانی زندگی که است سیت چر که تو میتونی برو گوگل کار کنی فیسبوک کار کنی فرض مثال دزی تایپ کمپنی که است یا تو دمانی زی کمپنی که تازه که است که جور میشه ورکسته استارت اپس کمپنی که است منیزو که است تو کار کن یا لیچ کار نه یا مطلب چت جی پی تی خون خوبیش نه که مثلا نه صرف برای مضمون لکای نه یا فرض مثال برای سانگ لکای نه بلکه برای پروگرامینگ نه تو ضرورت نداره که تو دیگه پروگرامینگ یاد داشته باشی تو که چرکو همین قصد که پروگرامینگ که مرد مالی که تو تمام ذخیره دیتابیس از پیش از است تو میگار برای ما میخوایم یک دونه وبسایت که است کنم دا پروگرامینگ کنم یا فرض مثال ما میخوایم نگو اپ که است جور کنم تو چیکار تو دیزاین چه جور نی بس دور که است پارتس تو منی پارتس که است تقسیم من اینی جای اسمارت چت جی پی تی رو ما انتر گفتم که ایتن نمیشه که مثلا تو بگار برای ما بوره کنه وبسایت پروگرام خو نمونه دیگه خو برای خیلی لیمیتیشن دارم بزن زو خاطر تو باید اسمارت باشی که نه مثلا تو بگار ما میخوایم ما یک دونه اپ جور کنیم فرض مثال ما میخوایم وبسایت جور کنیم بس تو میگه خو پیج از که است کلر شی چیرنگا باشه فرض مثال تایتل شی منیش چیزا باشه چیرنگا ایمیج باشه چیرنگا ویدیو باشه فرض مثال بटन است کجا که است باشه چطور اسکرول داون شنه منیش کانتنت شی دیگه تو پرو دیزاین شرکت است تو میگی تو هر دیزاین هر پارتس از دیزاین رکسته چرا تو بلوپرینتس تو جور نه بس تو پارتس از که است تو میگم میگه برای پروگرام خو میگه اینجا برای اسم که است فرض مثال یک دونه کلکولیتر که است برای جور یا فرض مثال اینج که است یک دونه بک‌گراند بلو کو فرض مثال برای اسم اینجا یک دونه بटन اډ کو دیگه او که است تو چیکار نه کی تو را نه صرف تو بلوپرینت میده تو بنیاد بلوپرینت تو دیتیل شرکت است تو جور نه اونر کمباین نه مثلا تو دیزاین شتونی تو بس پارتس از او پرسانی تو پارتس پروگرام تو میده و پارتس پروگرام تو خالی کمپایل کردنی تو کسته یک جای کردنی همزو خاطر برای که تو چت جی پی تی تو استعمال کنی تو باید اسمارت باشی دیگه کسته لیکن هیچ کار نکی استیل مطلب یک گلوک پروگرامر ارکستر ریپلیس منه انلیس که تو فول کریئیتیو پروگرامر باشی مونگم تره که چت جی پی تی جنریت مونه کریئیتیو است لیکن تبالم کسی کریئیتیو آدم ارکسته ای بیت کسته نمیتونه برای که تو چت جی پی تی کسته تو استعمال کنی تو باید کسته خود تو یک اسمارت آدم کسته برای کسته باشی دیگه مثلا ما دوباره کسته ویدیو کسته چرا که دور دراز میشه ما میخوایم بریک داون کنم من مختلف سب ټاپکس کسته دیگه ما کسته منج کسته بانو ما امید نو که مثلا ما کټه پوینټس کسته ما کسته گفته باشم کوشش میکنم که سمرایز کنم که دوستان پرسان که مثلا تو دوباره چت جی پی تی کسته ما چیز میگه ما تو گفتم که مثلا دیفرنت پرسپکتیو است یک پرسپکتیو اینوسترز است که مثلا یک پرسپکتیو است که چی کارا میتونه دیگه ما شما گفتم که مثلا متر که دات کام چنج تنیست ای آی کسته میره
در کلانتر لیول کسته اور کسته منیش کسته مبرا میتونه چینج کنه. خب ما یک آیدی دیگه هم دارم اور کسته ما انشالله کسته در نیکست ویدیو هم گم چه که ویدیو کسته کافی دور دراز میشه. تشکر دوستان.